کجا بودی؟ رفته بودم مامانم رو ببینم. چرا؟ دلم تنگ شده بود. رفتم. خوب پشتم حرف زدی نه؟ از امروز دیگه بدون اجازه من اونجا نمیری. سلام انوشه، چطوری عزیزم؟ ای عدنان، معلومه کجایی؟ باید ببینمت. خیلی دلم برات تنگ شده. دل بیقرار. منم خیلی دلم برات تنگ شده. میبینیم همو. البته خیلی هم دلم میخواد از خونه برم بیرون. یه عذاب عجیبی اسیرم کرده. اونو ولش کن دیگه، زود بیا. باشه عزیز دلم، یکم صبر کن میام. باشه، خدافظ. خدافظ. انوشه رو میشناسی؟ اون بهترین دوستمه. دوستش دارم. چرا باهاش ازدواج نکردی؟ نیازی نبوده. من و انوشه بدون ازدواج با همیم. همیشه هم همینطوری بودیم. خیلی دختر نازیه. بعدم میبینمت. برم پیشش. سلام. اینقدر ادب نداری که بهم یه سلام بکنی ها؟ چرا؟ اگه بهتون سلام کنم دیگه گله‌ای نداری؟ الانم ازت گله دارم. معین راست میگه. شما عادت به این گله ها دارین. از عشق معین زندگی دخترمو نابود کردم. چرا قبلا بهم نگفته بودی؟ تو برای زویا اومدی خواستگاری. چیو بهتون نگفتم؟ داداشت نوشیدنی میخوره. اوه، پس دخترتون از حالا شکایت از داداشم رو شروع کرده. این چیز مهمی نبود که رو کاغذ می نوشتم و می دادم. خب چیه مگه؟ بعضی وقتا میخوره. تازه شم منم قبل از اینکه بیام تو این خونه نمیدونستم که شما کار و کاسبی با دین رو انداختی. از آدمای بیچاره پول میگیرین و دینو میفروشی. اگه من دارم تحمل میکنم زویا هم میتونه تحمل کنه. مزخرف نگو، ساکت شو. الان میفهمم چرا شرطت ازدواج زویا بود. چی فکر کردین؟ دختر برای داداش من کم بود؟ 1000 تا دختر میخواستنش. تو هم یه دختر مظلوم و بی زبون نیاز داشتی، مثل زویا که همه چی رو تحمل کنه. ببینم حالا مگه سر دختر مظلومتون چی اومده ها؟ رفاه و آسایشش که از اینجا خیلی بیشتره. ما هممون خیلی به اون دختر مظلوم معصوم ظلم کردیم. داداشت نوشیدنی میخوره و کتکش میزنه. جدی؟ قبول دارین که همه اینا تقصیر خودتونه؟ پس شما به زویا بگین که تحمل کردن رو یاد بگیره. بهش بگین خودش رو به اونجا عادت بده. وگرنه برای عدنان دختر کم نیست. دخترتون برمیگرده خونه. متوجه شدی؟ این کارا چیه که میکنی؟ خب داشتم دعا میخوندم. چی کار میکردی؟ من دعا میکردم. خب داشتم ذکر میگفتم. داشتی جادو میکردی؟ چی فکر کردی؟ فکر کردی با این دعاها منم مثل تو میشم؟ نمیشم. نه اصلا من فقط چی؟
خواب بودم، مزاحمم شدی. بذار بخوابم. بارا دیگه. سلام. سلام دخترم، بیا بشین. رفتی خونتون پشت سر ما چی گفتی؟ در مورد شماها چیزی نگفتم. جدی؟ پیش خاله شکایت عدنانو نکردی؟ پس حتما باها جن فرستاده که فهمیده عدنان نوشیدنی میخوره. حالا مگه دروغه؟ فقط راستشو به مامانم گفتم. ما تو رو این دخترمون میدونستیم. چقدر بهت محبت کردیم. این بود دستمزدمون؟ آدم وقتی با یکی 2 روز هم زندگی میکنه به گردنش حق پیدا میکنه. اصلا ما هیچی. حداقل هوای شوهرتو داشته باش. دخترایی که از شوهرشون شکایت میکنن نه پیش خانواده خودش نه شوهرش عزت نداره. ولی من چیز دروغی نگفتم. بابام خودش عدنانو وقتی مست بوده دیده. خب چرا داری اذیتش میکنی؟ داره راست میگه. اون به مشروب معتاده. به مشروب معتاد این باید بری این ور اونور آبروی شوهرش رو ببره؟ مگه نشنیدی دخترت سنم چی گفت؟ تهمت زده که عدنان کتکش میزنه. کی کتکت زده؟ میتونی ثابت کنی؟ ما مثل مامانت ورد بلد نیستیم. دروغ هم نمیگیم. جواب بده. بگو. من همیشه پیش عدنان از این طرفداری میکنم، ولی امروز فهمیدم قیافش مظلومه. پشت سر ما فقط توطئه میچینه. میخوای زندگی کنی؟ خوبه، وگرنه برو پیش مامان جونت بشین. ما حوصله این دروغا و رفتارا رو نداریم، فهمیدی؟ خسته شدم اینقدر حرف زدم. دیروز زویا اومده بود؟ اومده بود. بدون اینکه منو ببینه رفت؟ یکم عجله داشت، برای همین نتونست ببینتت. عدنانم باهاش اومده بود؟ نه، عدنانم نیومده بود، یکم کار داشته. داشتی چی از عدنان میگفتی؟ چیزی نمیگفتم. تو چیت شده؟ چرا اینقدر داری سوال میکنی؟ تو باید با زویا در مورد عدنان یه صحبتی بکنی. حرفی باشه به همون میگه دیگه، مگه نه؟ اون بچه هیچی نمیگه، عادت نداره که بگه. آقا احمد، تو چرا اینقدر نگرانی ها؟ اون ماشاءالله با عدنان خوشبخته. داری به کی زنگ میزنی؟ به زویا. بذار راحت زندگیشو بکنه. خوب نیست همش خونه شوهرش زنگ بزنی. تو ساکت باش. میخوام ببینم این دختر حالش چطوره. چی شد؟
دیدی؟ آخر همونی شد که ازش میترسیدم. خب چی شده؟ یه جوری داری سوال میکنی انگار یادت نیست چند لحظه پیش چی شد. زویا رفته همه چی رو از عدنان گذاشته کف دست مامان باباش. اون دختر تقصیری نداره. تو نباید باش دعوا میکردی. به مامان باباش نگه پس به کی بگه؟ تو که خودت میدونی به چه مشکل و بدبختی عدنان و زنش دادیم رفت. من میترسم زویا یه وقت ولش کنه و بره. مامان باباش چی میگن؟ با این پسر چی کار کنم؟ برو از اون دختر بپرس که واقعا عدنان کتکش میزنه. اگه اینطوریه باهاش با محبت حرف بزن. از وقتی تو این خونه اومده دارم باهاش حرف میزنم ولی اون حرف تو گوشش نمیره. این برای ما خیلی بهتره، وگرنه تو که اخلاقی گنده پسرتو خوب میشناسی. قبول دارم پسر من خیلی بده، ولی تو دیگه چی میگی؟ همه چی از خودت یاد گرفته. من تو سن اون اینقدر احمق نبودم. ما ثروت بزرگی تو خونمونه، داره همه چی رو به باد میده. برای چی داری گریه میکنی زویا؟ میدونم چون دعوت کردم داری گریه میکنی. از من ناراحتی، درسته؟ ولی زویا دخترم همه این حرفا رو برای خودت میگم. این گله های کوچیک موچیک میتونه بین دوتا خانواده سوء تفاهم ایجاد کنه. بعدم گفتن این حرفا درباره عدنان خودتو بی آبرو میکنه. چطور میخوای جواب بقیه رو بدی؟ خوردن نوشیدنی براش سرگرمی نیست. بدون اون نمیتونه زندگی کنه. چرا متوجه نیستی؟ عدنان میتونه شراب خوردن رو کنار بذاره، ولی در صورتی که تو بهش این حسو بدی که این کار سر تا سر غلطه. مرد که سیاست نداره. این هنر زنی که بتونه شوهرشو تو مشتش بگیره. وقتی ما زنا میخوایم یه چیزی رو تغییر بدیم باید خیلی بهش توجه کنیم. باید بهش نزدیک بشیم. عدنان اصلا دوست نداره بهش نزدیک بشم. خب عزیزم تو خودتو مثل اون کن، همونطور که اون میخواد. لباس قشنگ بپوش، آرایش قشنگ بکن. تو همش نشستی تو اتاقت، قیافت تو همه، داری گریه میکنی. خب برای چی بخواد نزدیکت باشه؟ من هیچ حرف غلطی در مورد عدنان به خانوادم نگفتم. مامانم اصرار میکرد و منم گفتم که عدنان نوشیدنی میخوره و من از عصبانی شدنش میترسم. ببین دخترم، آبروی شوهر تو دست زنشه. خانوادت در مورد عدنان چه فکری میکنن؟ من هیچ تهمتی به عدنان نزدم. حرفمو باور کنین. خودم میدونم. من میدونم که عدنان خیلی با تو فرق داره، ولی یه حرف من یادت باشه. زن همیشه خودشو برای شوهرش تغییر میده، ولی شوهر هیچ وقت به خاطر زنش خودشو تغییر نمیده. تو هم اگه زندگی تو دوست داری و هر طور شده میخوای حفظش کنی باید تحت هر شرایطی با عدنان بمونی، با همه خوبیا و بدیاش. باشه؟ دیگه بسته، اینقدر گریه نکن. باشو، سری آماده شو، شوهرت داره میاد. آهان یه چیز دیگه، صبح هر چی شده جلوش هیچی نگو. بذار خوش باشید. باشه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو؟ سلام، ببخشید میخواستم با زویا صحبت کنم. شما کی هستین؟ من احمد هستم، پدر زویا. آهان برادر، شما خوبی؟ بله من خوبم. راستش از کی دارم شماره زویا رو میگیرم ولی جواب نمیده. میدونید اون حالش خوبه؟ بله زویا خیلی خوبه، تو اتاقشه. حتما موبایلش این ور اون ور انداخته. آها بله. ببینید اون ازدواج کرده، خیلی سرش شلوغه. بهتره که شما هم خیلی بهش زنگ نزنید. نه من همینطوری فقط میخواستم که حالش رو بپرسم. من که بهتون گفتم حالش خیلی خوبه. اگه شما اینطوری هی زنگ بزنید بهش خیلی اذیت میشه. میدونید که زویا خیلی حساسه، همش یاد شماها میفته. اون وقت چطور به اینجا عادت کنه اگه همش بهش زنگ بزنید؟ بله کاملا درسته. ما مراقبش هستیم. فقط برادر جان سعی کنید که باهاش کم صحبت کنید. فردا میگم باهاتون تماس بگیره. الان تو اتاقشه، پیش شوهرشه. ممنون.
خداحافظ. من واقعا حرف شما زنا رو نمیفهمم. یعنی من چرا نباید بعد از ازدواج با دخترم حرف بزنم آخه؟ چی شده؟ کی پشت خط بود؟ مادر شوهر زویا بود. حرفای عجیب غریبی هم میزد. مگه چی میگفت؟ همین دیگه. شما باهاش کم صحبت کنید. اون خیلی یادتون میفته. خب راست میگه دیگه. بذار به اونجا عادت کنه. آخه مگه من چیکار کردم؟ اگه من میخوام با دخترم حرف بزنم کجای این موضوع بده آخه؟ تو نمیفهمی چرا اینطوری گفته. به هر حال من از اینکه اینطوری با هم حرف زد خیلی بدم اومد. که من دیگه حتی نمیتونم با دخترم 1 کلمه هم حرف بزنم. ببین تو خانواده شوهر خیلی چیزا میشه که دخترها باید تحمل کنن. تو هم اینقدر به بچه مظلوم من زنگ نزن، مزاحمش نشو. جواب چند نفر رو بده. صبح به این زودی چی کار داشتی؟ نتونستم درست حاضر شم. تو واقعا خیلی خوشگل شدی. نیازی به آرایش کردن نداری. جدی؟ من به خودم نرسم بعد بقیه دخترها تیپ بزنن بیان جلو دلتو ببرن آره؟ امروز خیلی خوشگل شدی. داری جایی میری؟ نه. خیلی خسته شدم بابا. یه چایی برام بریز. غیبت ناگهانی خواننده جنید علیم. چه دلیلی پشت ماجراست؟ کسی او را دزدیده، به قتل رسانده و یا خودکشی کرده. هیچ اطلاعی در دست نیست. خبری هم حاکی از این است که او برای همیشه از کشور رفته. ای بابا، یه دفعه کجا غیبش زده؟ اصل ماجرا چیست؟ هیچ کس اطلاعی ندارد. تو چت شده؟ چیزی نیست. تو هم ناراحتی؟ جنید خوانندگی رو ول کرد. خیلی خواننده خوبی بود. نمیدونم چرا دیگه نخوند. ولش کن. چی کار میشه کرد؟ طاقت میشه براش ناراحت شد. دیگه برای همیشه پشیمون میشه. راستی شب حاضر باش. با دوستان برای شام و اینا برنامه داریم. باشه؟ بیا. زنت چرا انقدر طول میده؟ خودم هم درکش نمی کنم بابا. هیچی خوشحالش نمیکنه. همش زانوی غم بغل گرفته. کی گفته با همچین دختر احمقی ازدواج کنی؟ الان میفهمم چه غلطی کردم. اومدی؟ انوشه پیشم نشسته. تو برو عقب. اخبار رو دیدی؟ جنید خوندن رو ول کرده. چرا و برا کی هیچ کی خبر نداره. شنیدم از عشق یه نفر ایشون خوندن رو ول کرده. به دخترم نرسیده و رفته. خیلی عجیبه ها. مردم اینقدر طرفدارش شدن بعد آقا خوندن رو ول کرده. همچین کاری خیلی دل میخواد. این همه چیو به خاطر یه نفر بذاره کنار. ممکنه خود دختره گفته دیگه نباید بخونی. ولی خیلی سخته. خیلی بهش بد کردن بیچاره رو. اون واقعا یه عاشق واقعیه.
ولی من زنمو نمیفهمم. هر وقت آهنگای جنیدو میشنوه قیافش بد جوری میره تو هم. نکنه تو همون دختری هستی که جنید به خاطرش خوندن و ول کرده؟ بس کن عدنان، اون مگه همچین دختری رو میپسنده؟ حتما یه دختر امروزی رو دوست داره. مطمئنم. این چه شده؟ برای چی اینقدر قیافه گرفتی تو؟ همچین دختر بی‌حوصله‌ای فقط میتونه زن من باشه. شانست هم اونقدر بد نیست. دوست دختری مثل من داری؟ آره این که هست. این همینطوریه؟ نمیدونم. وقتی ازش میپرسی جنیدو دوست داری میگه نه. بعد آهنگاشو که میشنوه قیافش یه جوری میشه که آدم شک میکنه. نمیدونم واقعا. خب بگی بشین دیگه. میخوای سر پا وایسی؟ برو. بگو ببینم کجا؟ همون پارتی مارتی؟ عشق پارتی. آره. آی موهام گیر کرد. بده من برات بازش کنم. زنت ناراحت میشه. مهم نیست بابا، بیا. چه بدجورم گیر کرده. وایسا بیا در اومد. راحت شدی؟ خیلی ممنون عشق من. چه بدجور گیر کرده بودم. آره ببین این انگشتای جادویی هر جا میره همه چی رو درست میکنه. همه چی اینجوری. سلام داداش. سلام. سلام چطوری؟ خوبه. راستی زنم زویا رو ببین رفیق. جدی؟ آره جدی. سلام خوشگله. چی شد؟ مگه من مارم؟ داری کجا میری؟ دارم میرم دستشویی. زنه چرا اینطوری میکنه ها؟ نمیدونم بابا، سطح فکرش پایینه. فکرش اینقدره. نمیدونم آخرش باش. بتونم فکرشو عوض کنم یا نه. باشه گوش کن، حواست به من باشه. مگه نمیخوای پارتی بگیریم؟ پارتی. اون سمت دریا. بچه‌ها ببخشید دیگه باید واسه زویا وقت بذارم، بعدم میبینمتون. ببخشید. سلام. چی کار میکردی؟ چی کار میکردم؟ چرا این همه دختر دورت نشسته بودن؟ اینا؟ بابا خب یه آهنگ جدید دادم، داشتم براشون میخوندم. تو بگو. چرا؟ خیلی خوشت میاد جلو دختر پوز خوانندگی تو بدی آره؟ زویا بابا اونا همشون طرفدارامه. خوشم نمیاد با این همه دختر بگیری رو چمن بشینی. چه نیازی به این کار است؟ نیاز به طرفدار داری؟ من برات کافی نیستم. اونا طرفدار منن ولی تو زندگی منی. هیچ کس نمیتونه جای تو رو بگیره. خودت هم خوب میدونی. اوه پس تو اینجا قایم شدی. من برات ناراحت نمیشم. راستش نمیتونم من برات دلسوزی کنم. عدنان پسر پولداریه. واسه این ازدواج کردی؟ پس بدون پسرای پولدار همین چیزا رو دوست دارن. دوست دختر داشتن، پارتی رفتن، مشروب خوردن و لذت. من اصلا مثل تو نیستم با مردای غریبه بریزم رو هم. دلم هم نمیخواد خودم رو به نمایش بذارم. پس کاری ازت بر نمیاد، چون اینجا فقط از این خبر هست. شوهرتم رو انگشت من میچرخه. فهمیدی؟
خوش گذشت نه؟ خیلی حال داد. پیش من خوش نگذره؟ غیر ممکنه. معلومه. پیاده میشی میخوای کل شب و اینجا بشینی؟ من انوشه رو برسونم و بیام. برسونم میام؟ این دیگه چه حرفیه؟ خودت گفتی پیشم میمونی و فیلم میبینی. باشه. ببین من انوشه رو برسونم نمیام ها. فردا صبح میام. امشب پیش انوشه میمونم. تو برو. ممنون. قابلت نداره. بریم بابا از شر این خلاص بشیم. قابل نداشت عزیزم. خدایا رحم کن، از سر تقصیراتم بگذر. خدایا منو ببخش، تو که میدونی تو دلات چه خبره. منو ببخش، گناه قبلی من ببخش. زویای منو همیشه خوشحال نگه دار، اونو به خاطر گناه من تنبیه نکن. همین یه خواسته رو ازت دارم. خدایا منو ببخش. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام. سلام دخترم، خوش اومدی. بشین. عدنان هنوز بیدار نشده؟ نه اصلا دیشب خونه نیومده. پس تو چطوری اومدی؟ شما دوتا که با هم رفته بودین. با هم بودیم ولی اون رفت پیش دوستش که شبو با هم بگذرونن. دوستاش همه یکی از یکی بدترن. پسرای عجیبی هم بابا. عدنان یه دوست داره به اسم انوشه. شبو تنها. صبح بخیر مامان. صبح بخیر بابا. صبح بخیر. کجا بودی؟ کجا رفته بودی؟ کی گفته جایی بوده امان؟ از بیرون اومدی. بگو دیشب کجا بودی؟ آهان حالا چرا تو داری میپرسی؟ باشه من ازت میپرسم. دیشب کجا و چرا بیرون بودی؟ حالا میدونی من کیم؟ بابا پیش دوستم بودم. پیش انوشه بودم. اون دوست بچگیمه.
مشکل داشت. دوست باید به درد دوست بخوره، پس کی بیاد؟ تنها بود. اینم اینجا تنها بود. اصلا درک میکنی؟ ما این دختر رو برای تو گرفتیم. پس زویا شکایتمو پیشتون کرده، گوش مامان بابامو پر کرده. زویا تو زندگیمو عذاب کردی، همش قیافه گرفتی و یه جا نشستی. شماها اینو برام گرفتین آوردین، میخواد رو سرم سوار بشه. با من خوشبخت نیستی؟ نمیخوای زندگی کنی؟ خدایا ببین، اگه با من خوشبخت نیستی خب باشه، یه راه دیگه داره دیگه، طلاقت میدم اینجا بری راحت. آب بخور. چه آبی بابا؟ از وقتی اومده تو این خونه همش دارم بازخواست میشم. با من خوشبخت نیست دیگه، راهش همینه که طلاقش بده. هیچی نگفته. با من بیا. پاشو. حواست باش. پاشو. عدنان منو طلاق داده. نه دخترم، اینطوری نیست. تو اصلا خودتو ناراحت نکن. صابونتو بخور. من اینو نمیفهمم که تو کی میخوای بزرگ بشی؟ الان چی کار کردی؟ مگه ندیدید چی شد؟ چرا دیدم، ولی تو نمیفهمی چی کار کردی. برای چی داری زندگی خودتو خواهرتو به خاک سیاه میشونی؟ خواهر چیه بابا؟ انقدر نصیحتم کرده مغزمو خورده. پس تو میخوای طلاقش بدی؟ پس چی کار کنم؟ زندانی بمونم؟ باید تحمل کنی. تو طلاقش بدی داداشش هم سنمو طلاق میده. منم نمیذارم این گنج و طلا از دستم در بره. تو نمیدونی 25 لاک روپیه رو من از دست نمیدم. بابا الانش هم طلاقش دادم. کی طلاقش دادی تو؟ ول کن، مهم نیست. این نمیخواد با هم زندگی کنه، همش داره برای عاشق قدیمیش گریه میکنه. از من، از زندگی من، از کارای من خیلی خسته شدی؟ بیا بریم طلاقت بدم. داری چی کار میکنی؟ میخوای پیش بابات شکایتمو کنی؟ اینطوریه؟ اینطوری شکایت میکنی؟ آره میخوای شکایتمو بکنی؟ زنایی مثل تو هستن که مردا رو مجبور میکنن برن بیرون پیش زنای دیگه، وگرنه من تقصیری ندارم، چون تو دقیقا همچین زنی هستی. شکایت کن، به بابات زنگ بزن و همه چی رو بگو تا اونم بفهمه. بگو شوهرت اگه بهت علاقه نداره و با زنهای دیگه میره علتش چیه. بگو دیگه، بگو علتش چیه. بگو. زنگ بزن. بگو زنگ بزن. مامان؟ الو؟ سنم دخترم، بابا داره میگه همین الان بیا اینجا. باشه. وای مامان، چی شده که این موقع شب زنگ زدی؟ خب بابا یه کار خیلی مهمی پیش اومده، زود پاشو بیا. ما این کجاست؟
کجا میخواستی باشه؟ خوابیده. منم تو دستشوییم. چی شده حالا؟ بگین دیگه. برای چی باید بیام؟ چرا متوجه نیستین؟ من ازدواج کردم، همینطوری که نمیتونم بیام. اگه میخوای ازدواجت به هم نخوره باید پاشی بیای. زود بیا. چی شده مامان؟ دارم میگم عدنان حسابی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.